سلام به همگی، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. کیک های ساده انواع مختلفی داره که یکی از اونا کیک ساده کشمشی هست. این کیک کشمشی با پف زیاد، بافت نرم و اسفنجی داره و خوردنش در کنار یک استکان چای یا قهوه بی‌نظیره. این کیک کشمشی خیلی خوشمزه رو میتونید خیلی سریع و آسون درست کنید اگر نکات ریز کیک پزی رو رعایت کنید. لطفاً با من همراه باشید. برای درست کردن کیک کشمشی به 3 عدد تخم مرغ احتیاج داریم. اون رو داخل ظرفی میریزم. 100 گرم شکر معادل نصف پیمانه اون رو هم اضافه می کنم. 7 گرم شکر وانیلی هم می ریزم. میتونید از نصف قاشق چایخوری وانیل هم استفاده کنید و 1 پینچ نمک. حالا با همزن برقی شروع به هم زدن می کنم تا مخلوط تخم مرغ و شکر کرمی رنگ و کشدار بشه و شکر کاملا حل شه. به این صورت حالا 65 میلی لیتر روغن مایع معادل 1/4 پیمانه کم کم اضافه می کنم و با همزن دستی هم می زنم. - 150 میلی لیتر شیر معادل 3/5 پیمانه که به دمای محیط هست کم کم در حین هم زدن اضافه می کنم و با همزن دستی هم می زنم. به 250 گرم آرد معادل 1.2 پیمانه احتیاج داریم. مقداری از آرد رو به همراه 10 گرم بیکینگ پودر معادل 1 قاشق غذاخوری الک می کنم و به مایع کیکمون اضافه می کنم. حالا با همزن دستی در یک جهت شروع به هم زدن می کنم تا آرد با بقیه مواد کیکمون کاملا مخلوط شه. بقیه آرد رو هم الک می کنم و اضافه می کنم. توی این مرحله بعد از اضافه کردن آرد خیلی زیاد مایع کیکمون رو هم نمیزنیم چون بعد از پخت کیکمون زیاد پف نمیکنه و بافت کیکمون هم سفت میشه. دوستان در کیک های قبلی از من خواسته بودید که اندازه‌گیری مواد کیک علاوه بر ترازو با پیمانه هم باشه که برای عزیزانی که ترازو ندارن اندازه‌گیری مواد راحت تر باشه. من توی این ویدیو سعی کردم این کار رو براتون انجام بدم. 50 گرم کشمش حدوداً 1/3 پیمانه رو با 1 قاشق غذاخوری آرد مخلوط میکنم و خوب هم میزنم و بعد به مواد کیکمون اضافه میکنم. این کار رو برای این انجام میدیم که بعد از پختن کشمش ها کف کیک ته‌نشین نشن و در همه جای کیکمون باشن. مواد کیکمون آماده شد. من اون رو کنار میذارم. برای این کیک من از قالب به قطر 20 سانتی متر استفاده میکنم. برای نچسب کردن قالب ابتدا دور تا دور قالب رو روغن مایع میزنم. مقداری آرد داخل قالب میریزم و دور تا دور قالب رو به آرد آغشته میکنم. حالا مواد کیک رو داخل قالب میریزم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد حدوداً 30 تا 35 دقیقه قرار میدم تا بپزه. بعد از این زمان کیکمون پخته شده. همونطور که میبینید بسیار زیبا، خوشرنگ و پف کرده. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. آموزش این کیک کشمشی رو حتما برای دوستانتون بفرستید چون این کیک واقعا خوشمزه است. بافت نرم و اسفنجی و بی‌نظیری داره. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید. نظرات ارزشمندتون رو در کامنت ها برام بنویسید
و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.